سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. اسمم نصیره، یه سنی مذهب هستم. تو شهر هرات به دنیا اومدم، ولی چون ایران زندگی میکنم مجبورم که به ایرانی ها بگم شیعه هستم. وقتی که از افغانستان به ایران اومدم تو شهر تهران تو یه ساختمون 8 طبقه مشغول به کار شدم. بعد از مدتی که با مهندس کریمی بیشتر آشنا شدم ازم خواست که شبها به خونه مجردیم نرم، همونجا بمونم و به عنوان نگهبان تو یکی از طبقات همون ساختمون نگهبانی بدم. منم که خودم مدت‌ها بود با دوستام مشکل پیدا کرده بودم و راحت نبودم، از خدا خواسته قبول کردم. رفتم و وسایلم آوردم و تو همون ساختمون موندگار شدم. حدود 2 ماه بود که تو اون ساختمون نگهبانی میدادم. شبها میخوابیدم و روزها کار میکردم. یه شب تقریبا ساعت 10 و 11 بود که مهندس به همراه خانومش و دختر 10 سالش به داخل ساختمون اومد. منم که همیشه تنها بودم و هوا گرم بود با شلوار کردی و رکابی بودم. وقتی که صدا رو شنیدم که داره از دم در صدا میاد، رفتم و یه چوب برداشتم و یواش یواش رفتم سمت در. دیدم آقای مهندسه. خیالم راحت شد، ولی خب چون نمیدونستم که آقای مهندس با خونوادش اومده، با همون رکابی رفته بودم دم در. دیدم خانومش که یه خانم جوون 27 ساله بود داره خیلی مستقیم نگاه میکنه. سلام کردم و گفتم آقای مهندس خیر باشه، این موقع شب اینجا. آقای مهندس گفت امروز که اومدم سر بزنم طبقه 8 گوشیمو جا گذاشتم. بهش گفتم یعنی گوشیتون الان اون بالاست؟ گفت آره. گفتم پس من میرم میارم براتون. اونم گفت باشه. سری رفتم طبقه بالا و همه طبقه رو زیر و رو کردم، ولی خب خبری از گوشی نبود. گفتم شاید کارگرها برداشته باشن. به خاطر همین ناامید برگشتم پایین که دیدم آقای مهندس و خانومش رفتن تو اتاق و دارن قدم میزنن. این طرف و اون طرف رو نگاه میکردن. گفتم آقای مهندس من حسابی گشتم ولی نبود. گفت باشه اشکالی نداره، الان خودم میرم پیداش میکنم. بعدم به زنش گفت فریده گوشی تو بده، میرم بالا و زنگ به گوشی میزنم تا راحت تر پیداش کنم. بعدم گوشی زنش رو گرفت و از اتاق بیرون رفت. منم که دیدم آقای مهندس رفت بیرون، خواستم از اتاق بیرون برم که مهندس گفت نصیر تو همینجا باش که فریده نترسه، من الان میرم و برمیگردم. منم گفتم چشم. رفتم دم در اتاق و بیرون وایسادم. ولی خانمش گفت چرا بیرون وایسادی؟ گفتم ممنون، همینجا خوبه. گفت بیا تو. منم رفتم توی کناری ایستادم. همینطور که وایساده بودم یه دفعه چشمم افتاد به گوشه اتاق که لباسامو ریخته بودم سر هم. رفتم جلو که لباسامو جمع جور کنم. فریده اومد جلو. وقتی که لباسامو دید گفت اینا لباسای زنونه است؟ گفتم نه، اینا لباسای افغانیه، کلا مدلش اینجوریه. گفت میشه ببینم؟ گفتم بله بفرمایید، این لباسا خدمت شما. یکم لباسا رو نگاه کرد و گفت خیلی قشنگه، تا حالا لباس افغانی ندیده بودم. بعدم لباسا رو به هم پس داد. اون موقع دیگه آقای مهندس اومده بود و گوشیشو پیدا نکرده بود، ولی خب چاره‌ای نداشت و خداحافظی کردن و رفتن. مهندس فکر کرد که کارگرای روزکارمون گوشیشو پیدا کردن و بردن، ولی وقتی که رفتن من رفتم و همه طبقه ها رو شروع کردم به گشتن. 1 ساعتی که گشتم گوشیش رو روی پشت بوم لب دیوار پیدا کردم. کنجکاویم گل کرد که ببینم مهندس تو گوشیش چی داره، ولی گوشیش قفل بود و باز نمیشد. رم گوشیشو در آوردم و گذاشتم داخل گوشی خودم. مستقیم وارد گالریش شدم. عکساشو چک کردم. بعدم وارد ویدیوهاش شدم. تمام عکس‌ها و ویدیوهاشو توی گوشی خودم سیو کردم.
بعدم رم گوشیشو در آوردم و دوباره گذاشتم سر جاش و خوابیدم. روز بعد ساعت 9 صبح مهندس اومد سر ساختمون. به محض دیدن مهندس گوشی رو بهش دادم. گفتم بعد از رفتن شما پیداش کردم. مهندس لبخندی زد و گوشی رو ازم گرفت. بعدم مبلغی به عنوان پاداش بهم داد. منم قبول کردم و تشکر کردم. 2 ماهی از اون روز میگذشت. یه روز مهندس اومد و گفت هر موقع کارت تموم شد بیا با هم بریم خونمون. چند تا نهال خریدم که میخوام بیای کمکم تا با هم بکاریم. بعدم پرسید بلدی؟ گفتم آره یه چیزایی بلدم. مهندس گفت پس کاراتو بکن بیا با هم بریم. منم یه بیل برداشتم و رفتم نشستم داخل ماشین و راه افتادیم. وقتی که رسیدیم و وارد شدیم من اولین باری بود که وارد خونش می شدم. یه خونه بزرگ و زیبا. وقتی که وارد حیاط شدیم جای کاشتن نهالا رو نشونم داد و گفت من تا جای کار دارم. تو کارتو انجام بده تا من برم و برگردم. بعدم سوار ماشینش شد و رفت. منم مشغول کاشتن نهالا شدم. 2 ساعتی گذشته بود و چند تا نهال کاشته بودم. همینطور که مشغول کارم بودم متوجه شدم که فریده داره میاد طرفم. یه سینی که 2 تا فنجون چایی و یه بشقاب میوه داخلش بود و آورده بود برای من. وقتی که به هم رسید سلام کردم. اونم جوابمو داد و گفت نمیخواد خودتو زیاد خسته کنی. یکم بشین یه چیزی بخور دوباره مشغول شو. منم تشکر کردم و نشستم. فریده زن زیبا و خوش‌هیکلی بود. وقتی که میدیدمش کلاً حالم عوض میشد. ولی به روی خودم نمی آوردم که فریده متوجه حالم نشه. میترسیدم که یه وقت موضوع رو به مهندس بگه. ولی خب خودشم که انگاری چنین حسی رو تجربه میکرد سر حرفو باز کرد و گفت خب بگو ببینم چند سالته؟ ازدواج کردی یا نه؟ منم جواب دادم 27 سالمه. هنوزم ازدواج نکردم. ولی یه دختر خاله دارم که افغانستانه و از بچگی نشون کرده یه هم بودیم. فریده گفت دوست نداری یه دختر ایرانی رو انتخاب کنی یا همینجا بمونی؟ گفتم خانم نمیشه. هر کسی باید با هموطن خودش ازدواج کنه. فریده گفت آره درست میگی، ولی خیلی از افغانی‌ها دختر ایرانی گرفتن و همینجا موندگار شدن. همینطور که حرف میزدیم مهندس رسید. بعدم من با فریده خداحافظی کردم و با مهندس به طرف ساختمون به راه افتادیم. از اون روز بود که پای من به خونه مهندس باز شد. هر روز مهندس منو برای یه کاری میبرد خونه‌شون. هر روزی یه کاری داشتن که باید انجام میدادم. یه روز که مهندس اومد دنبالم گفت امروز فریده میخواد خونه رو تمیز کنه و تو باید بری کمکش. مهندس دیگه کاملا به من اطمینان داشت و خیالش راحت بود. وقتی رسیدیم دم در خونه منو پیاده کرد. منم رفتم زنگ در خونه رو زدم. فریده جواب داد کیه؟ مهندس گفت باز کن خانم، نصیر رو آوردم. من میرم کارامو انجام میدم تا غروب برمیگردم. نصیر اینجا باشه تا غروب که با هم کاراتون رو انجام بدید. بعدم رفت. منم رفتم تو خونه. باز فریده اومد جلو و من سلام کردم. اونم جوابمو داد و گفت بیا تو. رفتم تو. ازم پرسید صبحونه خوردی؟ گفتم نه. گفت پس بیا با هم صبحونه بخوریم. بعد بهت میگم باید چی کار کنی. نشستم و صبحونمون رو با هم خوردیم. دور و برمو که نگاه کردم دیدم دخترش نیست. ازش پرسیدم خانم آزاده کجاست؟ گفت دیروز رفته خونه خالش. همونجا مونده تا با دختر خالش بازی کنه. وقتی که فریده گفت آزاده نیست و ما تنهاییم یه جوری شدم. نمیدونم چه حسی بود که اومده بود سراغم. من و فریده تو اون مدت که همدیگر رو دیده بودیم یه جورایی از نظر احساسی به هم نزدیک شده بودیم. انقدر که دیگه رومون به هم باز شده بود و با هم شوخی میکردیم.
به هر صورتی بود پذیرایی خونه رو تمیز کردیم. چند ساعتی گذشته بود ولی من و فریده اصلا متوجه گذران زمان نشده بودیم. وقتی که مهندس رسید تازه فهمیدیم که غروب شده و ما فقط از صبح تا غروب تونسته بودیم پذیرایی رو تمیز کنیم. مهندس فریده رو صدا زد و گفت بیا با هم بریم، هم نصیر رو برسونیم، همین که یه بادی بهت بخوره. از صبح کار کردی و خسته شدی، بیا آب و هوایی عوض کن. بعدم مهندس و فریده منو رسوندن دم در ساختمون و رفتن. چند روز بعد من همش تو فکر فریده بودم و حسابی دلم براش تنگ شده بود که مهندس اومد و گفت نصیر، من و فریده فکرایی برات داریم، نمیدونم که خوشحال میشی یا نه. پرسیدم چه فکرایی؟ مهندس گفت این ساختمون دیگه کار چندانی نداره و رو به پایانه، بعدم باید تحویل بدیم. دیشب من و فریده نشسته بودیم و فکر میکردیم که اگه این ساختمون رو تحویل بدیم تو میخوای چی کار کنی؟ که یه مرتبه فریده یه فکر خوبی به ذهنش اومد. گفتم چه فکری؟ گفت ما کنار حیاطمون یه اتاق داریم که وسایل اضافیمون رو داخلش گذاشتیم. اگه تو بخوایی میتونیم وسایل رو جمع و جور کنیم و تو بیای اونجا زندگی کنی. هم تو جایی برای زندگی داری، هم ما اگر کاری داشته باشیم تو میتونی اون کار رو انجام بدی. خیلی خوشحال شدم چون میدونستم که این تصمیم پیشنهاد فریده از چه حسی اومده. با خوشحالی قبول کردم. روز بعد به خونه مهندس رفتم. یکم وسایلی که داشتم و با خودم بردم و تو اتاق چیدم. بعدم جارو رو برداشتم و رفتم تو حیاط تا برگای خوش شده درختا که حیاط رو شلوغ کرده بود و جمع و جور کنم. مهندسم طبق معمول رفت دنبال کاراش. وقتی که مهندس از خونه رفت بیرون من مونده بودم و فریده و یه دنیا حس برانگیخته شده. همینطور تو فکر بودم که فریده اومد. همینطور که لبخند میزد گفت نصیر، اون روز چطور بود؟ بهت خوش گذشت؟ به من که خیلی خوش گذشت. اصلا نفهمیدم که چطوری غروب شد. منم لبخندی زدم و گفتم بله خانم، مگه میشه با شما بود و خوش نبود؟ فریده یه دوری تو حیاط زد و گفت ببین نصیر، کاراتو بکن، وقتی که کارت تموم شد برو یه دوش بگیر، بعدم منو صدا کن، کارت دارم. منم که قند تو دلم آب شده بود و حد زده بودم کارش چیه، خیلی سریع حیاط و جارو زدم و رفتم حمام. کلی به خودم رسیدم. بعدم رفتم پشت در ساختمونشون و صدایی زدم خانوم، خانوم. اومد بیرون و گفت چیه نصیر؟ یکم آروم، نکنه میخوای همسایه ها رو خبر کنی؟ گفتم من کارایی رو که گفتید انجام دادم. خندید و گفت خب برو سمت اتاقت، منم الان میام. بعدم هر دو رفتیم سمت اتاق من و وارد شدیم. فریده نگاهی اطرافش کرد و گفت نصیر، اینجا تخت نبود؟ گفتم نه خانم، تخت لازم نیست. ولی فریده گفت دنبالم بیا. بعدم منو برد تو اتاق پشت خونه و در یه اتاقو باز کرد و گفت بیا نصیر، این تختو فعلا ببر تو اتاقت تا بعد. تختو با کمک هم بردیم تو اتاق و بعد اون اتفاق عجیب و هیجانی بینمون افتاد. حس و حال خوبی رو تجربه کردیم. بعد از 1-2 ساعتی که تو اتاق و تو آغوش هم بودیم فرید داستان زندگیشو برام تعریف کرد. ازم خواست که کمکش کنم. بعدم گفت همه دارایی و اموال مهندس به نام منه. اگه تو با هم راه بیایی تا آخر عمر تأمینت میکنم. بعدم گفت مهندس یه کارخونه فرش داره که همون به نام خودشه و همون براش کافیه. فقط تنها مشکلی که هست اینه که تو باید کمکم کنی تا ازش یه بهونه‌ای پیدا کنم که بتونم طلاقمو بگیرم. فریده میگفت اگر تو به عنوان شاهد بیای دادگاه و به قاضی بگی که مهندس منو اذیت میکنه و به من وفادار نیست، من میتونم خیلی راحت ازش جدا بشم. منم قبول کردم. رفتم دادگاه و شهادت دادم.
4 ماهی طول کشید که با شهادت من فریده از مهندس تونست طلاقشو بگیره. بعد از اینکه اونا از هم جدا شدن، فریده که دیگه کارش با من تموم شده بود رفت و به مامورا گزارش داد که این جوون از اتباع خارجیه و هیچ مدرک قانونی نداره. یه روز که تو خونه نشسته بودم مامورا اومدن و منو دستگیر کردن. بعدم به افغانستان برگردوندن. الان 2 سالیه که از اون ماجرا میگذره و من هیچ خبری از فریده ندارم. دوباریم غیر قانونی به ایران رفتم که ازش بپرسم که چرا این کارو با هم کرده، ولی دستم به هیچ جا نرسید. فریده بعد از طلاق از مهندس و تحویل دادن من به مامورا کل دارایی مهندس که به نامش خورده بود و فروخته بود و به یکی از کشورهای اروپایی مهاجرت کرده بود. از اون روز متوجه نامردی کار خودم با مهندس شدم که چطوری جواب مهندس رو با نامردی دادم و چقدر در حق مهندس نامردی کردم و حالا خودم داشتم تقاص اون نامردیمو پس میدادم. دوستان عزیز، این بود داستان و سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خداوند می سپارم.